بسم الله الرحمن الرحیم. عین الیقین، تفسیر عینی آیات محکمات قرآن. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 156. سوره بقره. و اما رزق پاک و همسر پاک چیست؟ همسر پاک همسری است که دست هیچ نامحرمی به او نخورده باشد و نخورد و با تو در صفا و وفای کامل باشد و تو را فقط برای وجودت بخواهد و دوست بدارد و بس. و رزق پاک هم همین طور است و رزقی است که دست بشری آن را لمس نکرده باشد و تو نخستین کسی باشی که آن را لمس می کنی و از آن برخوردار می شوی. برای همین است که پاکترین و لذیذترین و مطبوعترین و مفیدترین میوه ها و سبزیجات و گوشت ها آنهایی است که از طبیعت و کوهستان به دست می آید و خودرو باشد و کسی آن را نکاشته باشد. میوه ها و سبزی های کوهی و شکار. برای همین است که همه چیزهای بکری که به طور طبیعی و خدایی در طبیعت وجود دارد برای بشر نقش دارویی را ایفا می کند و امروزه نیز بشر صنعتی پس از تجربه چند قرن داروهای دستی و شیمیایی به کلی مأیوس شده و باز به همان گیاهان طبیعی روی می آورد. یعنی آنچه که غذای طیب و طاهر برای اهل جنت است برای اهل دوزخ نقش دارو و شفا دهنده امراض و عذابها را دارد و این یک عبرت بزرگ و حجت بزرگ و بس قابل تفکر می باشد. و نیز می بینیم که آن گیاهان به اصطلاح دارویی که از طبیعت بکر به شهرها آورده می شود و در شهرها کشت و زرع می شود دیگر خواص اصلیش را ندارد و این یک اعتراف بزرگ و حجت آشکاری برای اهل معرفت است. و نیز امروز شاهد هستیم که اکثر سبزیجات و میوه‌جات تولید شده به واسطه دانش و فن بشری بیماریزا و خطرناک و دوزخی هستند. میوه‌جات سرطانزا، سبزیجات مسموم کننده، گوشت‌های جنون آور و غیره. پس معلوم می شود که منشأ ناپاکی‌ها و فساد و بدبختی و مرض بشر کافر و جاهل و حقه‌باز است و امروزه حتی هوای پاک هم برای تنفس پیدا نمی شود و آلوده به صدها سم و تشعشعات مهلک می باشد. از همین روست که مثلا می بینیم که آلوی وحشی و طبیعی ضد نفخ و داروست ولی آلوی پرورش یافته در بشر نفخ‌آور و رنجور کننده است. کاهوی طبیعی پاک کننده گوارش و مسهل است ولی کاهوی عمل آمده در بشر یبوست آور و مسموم کننده و دلپیچه آور است و ظاهر هر دو یکی است و اوتو بهی متشابهن. و همسر پاک و ناپاک نیز چنین است و چه بسا که همسری واقعا بکر است و فاحش نبوده و نیست ولی ذهن و اعصاب و روانش به واسطه تبلیغات و آموزش های رسانه های جمعی و فرهنگ اجتماعی ناپاک شده و دلش مریض و فاسق شده است. پس در واقع جلوه زمینی جنت همان طبیعت بکر است که هیچ کس آبش نمی دهد و به واسطه جویبارهایی که در زیر زمین جاری است آبیاری می شود و همه نوع میوه و سبزی و گوشت در آن وجود دارد و برای همین است که در قرآن مکرراً به مؤمنان امر شده است که اگر ایمان آورده اید پس چرا مهاجرت نمی کنید و از شهرها و مردم فرار نمی کنید؟ زیرا مردم هیزم و آتش جهنم هستند. و نیز باز آمده است که ای مؤمنان چرا از رزق طیب و طاهری که خدا برای شما در کوهها و دشتها فراهم کرده استفاده نمی کنید زیرا خداوند اینها را مخصوص شما خلق کرده است و چرا از حیوانات حلال گوشت شکار نمی کنید و نامرئی و پنهان بودن جنت از آن است که بر حقانیت و عزت و رحمتش معرفت ندارند، یعنی کافران، و بلکه حتی زندگی در شهرک‌های کوچک و روستاها را خار و خفیف می کنند.
روستایی بودن را فحش نمودند و بدترین فحش‌ها در نزد کافران تمدن پرست دهاتی است و این دال بر نهایت کفر و جهلشان می باشد. و فرار روستاییان از طبیعت و مهاجرت به شهرها دال بر کفران نعمتهای خداست و به معنای حبوط و خروج آنها از جنت است که در شهرها به نهایت حقارت و فقارت و خودفروشی و امراض و جنون مبتلا می شوند و دوزخ همین است. و این که قرآن می فرماید که آگاه باشید که دوزخ آشکار شد، بدان معناست که دوزخ قبلا آشکار نبوده است و در دوران قیامت یعنی ظهور اسلام شروع به آشکار نمودن تدریجی بطنهای خود نموده است که تمدن‌های مدرن و زندگی‌های شهری و صنعتی همین آشکاری دوزخ از نفس بشریت کافر است. پس دوزخ هم نتیجه عمل ناصالح و فاسقانه و کافرانه و حریصانه و دنیا پرستانه بشر است و در قرآن از جمله نشانه های دوزخ دخان یا دود است که همه شهرها را پر کرده است و این نشانه دجال است که در روایت هم آمده است که دجال با دود می آید. و خر دجال هم که روایت شده که 10 متر درازای اوست بایستی کشتیها و قطارها و هواپیماها باشد و نیز صنایع غول پیکر که امکان نفس کشیدن را از بشر سلب کردند و فقط سقر تولید می کنند که اهل دوزخ هرچه که از آن مصرف می کنند گرسنه‌تر و حریص‌تر می شوند و بر عذابهایشان افزوده می شوند و به زقوم پناه می برند که شاید عذابهایشان تسکین یابد. ولی زقوم پس از اندک مدتی بر شدت عذابهایشان می افزاید و این زقوم بایستی داروهای مسکن و خواباور و روانگردان و مخدرات و محرکهای توهمزا باشند. پس دوزخ آشکار شده است و این تازه آغاز آشکاری است. پس فقط رزق پاک است که گرسنگی و حرص و طمع و دغدغه آتیه و ترس از فقر و گرسنگی را از بین میبرد و همسر پاک است که آتش شهوت را فرو می نشاند و این گونه است که بشر از حیوانیت خود امکان رهایی می یابد و راه رشد و تعالی برایش فراهم می شود. و انسان تا ایمان نیاورده باشد و به عمل صالح نرسیده باشد لایق این جنت نمی شود و حتی در قلب طبیعت هم غذای ناپاک دوزخ را مصرف می کند و همسر ناپاک دوزخی را با خود یدک می کشد و عذابش مضاعف می گردد و طبیعت او را به وحشت می اندازد و از آن می گریزد. پس درب جنت از دل باز می شود و به واسطه ایمان و اعمال صالح و نه به واسطه هیپیگری و فلسفه روسو. و کلام دیگر این که طبق کلام قرآن باید دانست که رضوان خدا از جنت برتر است و آن جایگاه عارفان است که البته از جنت خدا ارتقا یافته و به رضوانش رسیدند. جاودانگی. و اما نکته آخر این آیه درباره جاودانگی یا خلد است که در جنت نصیب مؤمنان می شود. اکثر مترجمین و مفسرین گمان می کنند که این جاودانگی مربوط به جنت است، همانطور که جاودانگی در دوزخ و عذاب جاودانه هم در قرآن آمده است. حالان که باز در آیات دیگری از قرآن آمده است که مؤمنان تا مهلت خاصی در جنت باقی می مانند. درباره اهل دوزخ هم مهلتی وجود دارد که به اراده خدا می تواند به سرایت و یا پایان نپذیرد. و این چند نکته در قرآن به نص صریح آمده است و بسی جای تفکر دارد و برای اهل معرفت نفس نکاتی بنیادی را مقابل روی می نهد که در ماهیت جاودانگی بسیار تأمل نمایند. مسئله این است که آدمی در بهشت و جهنم است که جاودانگی وجود خیش را درک کرده و میفهمد و با تمام وجودش حس و لمس می کند و تصدیق می نماید که نابود شدنی نیست. این حقیقت را هم در مؤمنان صالح
و هم در کافران که به دوزخ افتاده و زجرها میکشند میتوان علنا درک نمود و باور کرد. یعنی آرامش و عزت و لذت چون به جان و دل نشیند و نیز درد و رنج چون به استخوان نشیند، جاودانگی وجود انسان را بر او معلوم و محسوس و تصدیق می نماید. بهشت و جهنم دو غایت است، هرچند که مرحله ای باشد و درجات داشته باشد، همانطور که بهشت و جهنم هر دو طبقات دارند. ولی برزخ است که اکثر مردم قبل از انتخاب آگاهانه سرنوشت خیش در آن قرار دارند و از حس و درک جاودانگی غافل و مبرا می باشند و به بازی مشغولند و این یک وضع بینابینی و سرگردانی و بی‌هویتی است که هنوز انسان با خودش روبرو نشده و خود را تجربه و درک ننموده است و بهشت و جهنم حریم رویارویی انسان با خیشتن و جایگاه تجربه انسان از خیشتن است تا به اعماق وجود. پس دو نوع درک و تجربه از خیشتن داریم: آنکه با میل و رضا و شوق و اختیار به سوی خود روی می کند و با اعمال صالح به خود نزدیک می شود و خود را دوستانه تجربه می کند، و آنکه از خود می گریزد و دل خود را انکار می کند و به غیر پناه می برد و در جهان مادی و غیر است که به ناگاه به خودش مبتلا می شود و بر سر خودش خراب می گردد. و این درک دوزخی از خیشتن است. و این دو نوع درک خیشتن دو نوع درک از جاودانگی را به همراه دارد. جاودانگی بهشتی آن است که مؤمن طالب و عاشق آن می شود و به خدایش که علت جاودانگی است نزدیکتر شده و بیشتر شکر و حمدش را به جا می آورد و رحمت مطلقه او را می فهمد و سپاس می گوید. ولی جاودانگی دوزخی حاصلی کاملا معکوس دارد و بر کفر و انکار و طغیان کافر می افزاید و میل به نابودی را در او پدید می آورد. نابودی خیش و همه مردم و نابودی کل جهان و در واقع نابودی خدا را می طلبد. خودکشی یکی از نمودهای این حس از جاودانگی در دوزخ است که کافر می پندارد می تواند با این کار خود را نابود کند. سلاح‌های منهدم کننده جمعی که امروزه به دست رهبران کفر پدید آمده است نیز نشان دیگری از عذاب جاودانه و حس جاودانگی در دوزخ است که رهبران قدرت‌های شیطانی به آن مبتلا می باشند. و در عین حال این حس جاودانگی در بهشت موجب می شود که مؤمن به کمال ایمان و عشق به خدایش برسد و از جنت پرستی فراتر رود و تمام وجودش را وقف معبود و خالقش نماید و وارد رضوان گردد. همانطور آن حس جاودانگی در دوزخ برای کافران و تبهکاران در عرصه حیات دنیوی این امکان و امید را پدید می آورد که توبه ای خالصانه نمایند و اعمال خود را اصلاح کرده و مورد بخشش خدا قرار گیرند و از دوزخ برهند و با باور کردن جاودانگی وجود خیش راه خدا و رضای او را بپیمایند و فریب کالای دنیوی را نخورند و به زندگی پس از مرگ نیز بپردازند. دوزخ تجربه خود در جهان غیر و مادیت است و بهشت درست به عکس است، یعنی تجربه جهان غیر در خیش است. تبدیل انسان به ماده یا تبدیل ماده به انسان، ماده پرستی یا انسان پرستی، سقوط انسان در ثقل جمادی و یا عروج و تعالی یافتن جهان در انسان. و بهشت آن جهانی است که وارد انسان شده و در انسان تعالی یافته و انسانی شده است و دوزخ آن انسانی است که تبدیل به ماده شده است و در درک اسفل السافلین سقوط نموده است. دوزخ همان به مصرف رسیدن انسان توسط اشیاء است و در تاریکی و ثقل ماده محبوس گردیدن است. دلیل دیگر نامرئی و غیبی بودن جنت همین است که جهانی که بر انسان وارد می شود و انسانی می گردد، در درون او جنتش حاصل می آید
ولی دوزخ در بیرون است و آشکارا دیده می شود و این است که قرآن می گوید آتش دوزخ کافران را احاطه کرده است ولی جنت محاط در مؤمنان است. آدمی در جهان ماده جز نابودی را تجربه و درک نمی کند. نابودی جاوید، زیرا عدم هم جاوید است در نبودنش و می‌دانیم که در قیامت کبری تومار عالم هستی پیچیده می شود و در دست خدا قرار می گیرد. به نظر ما از اینجاست که جاودانگی معنای برتری به خود می گیرد و با واقعه قیامت کبری و پایان جهان جاودانگی دوزخی و بهشتی هر دو ختم می شود و حقیقتش در وجود پروردگار عالم آشکار می گردد و اهل رضوان هستند که از این جاودانگی و سرمدیت خدا برخوردارند و اهل الله همینها می باشند. البته همانطور که در قرآن هم آمده است خداوند اگر بخواهد می تواند موجودیت برزخی بهشت و جهنم را تا هر مدتی که بخواهد حتی پس از پایان جهان هم حفظ نماید و اهالیش را در آن نگاه دارد تا به وجود خدا راضی شوند و دریابند که خدا کافی است. انسان از ذات خدا هستیدار شده است و چون در ماده سقوط کند مثل این است که هستی در نیستی ساقط شده باشد و از اینجاست که اهل دوزخ جاودانگی خود را در رویارویی با نیستی ذاتی ماده درک و تجربه می کنند و عذابها جملگی از همین تجربه است در درجات و طبقات مختلف دوزخ، زیرا فقط انسان است که صاحب روح خداست و مابقی مخلوقات از این روح مبرا می باشند و لذا بر عدم استوارند و در نفس خود نابودند. یعنی عالم ماده یا طبیعت صورت عدم است و عدم معرفی شده است و همانطور که انسان در درون خود بر ذات و هستی جاودانه پروردگار مقیم است و چون به درون خود راه یابد این جاودانگی را درک نموده و به آن یقین می‌یابد و این تجربه جاودانگی اهل جنت است. پس بهشت عرصه حق بینی و خداشناسی است و نه کانون هوسبازی و عیاشی. عیاشان بر دوزخ وارد می شوند و در آنجا هم عیش خود را تبدیل به زهر و درد و زجر می یابند. حق پرستانند که بر جنت وارد می شوند. عیش انسانی در معرفت است که به دست می آید. دوزخ مثل اسارت سلطان جوانمردی است در چنگال گدایی سنگدل و بیره. بهشت واقعیت است و دوزخ عارضه است و به قول علی علیه السلام دوزخ بی معرفتی است. 27. ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم و اما الذین کفروا فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا و ما یضل به الا الفاسقین. به راستی که خداوند شرم نمی کند از این که مثل به پشه‌ای بزند یا برتر از پشه؟ پس اما آنهایی که ایمان آورده اند می دانند که آن حقی است از جانب ربشان و اما آنان که کافر شدند می گویند خدا با این مثال چه خواسته است؟ خدا گمراه می کند با آن مثال بسیاری را و هدایت می کند بسیاری را و گمراه نمی کند مگر فاسقان را. 28. الذی ینقضون عهد الله من بعده میثاقه و یقطعون ما امر الله به ان یوصل و یفسدون فی الارض اولئک هم الخاسرون. آنان که می شکنند عهد خدا را بعد از آن که استوار شد و قطع می کنند آنچه را که خدا امر به وصل نموده و فساد می کنند در زمین، این گروه زیانکارانند. مثل می دانیم که آیات فراوانی در قرآن وجود دارد که مثال هستند.
و مثال آوردن همانا شبیه سازی نمودن و بازآفرینی کردن عینی و حسی معانی و صفات و حالات می باشند. به طور کلی می توان گفت که کل جهان هستی و هرچه در آن است مثال عالم غیب است و مظهر غیب مطلق هم خداوند است و کل عالم هستی را برای معرفی و شناساندن خود خلق فرموده است و انسان را هم مسئول درک این واقعه قرار داده است تا خدا را بشناسد. پس جهان معانی همان جهان غیب می باشد و جهان عینی هم مثال آن معانی است. جهان معانی همان جهان باطن انسان است و انسان به لحاظ معنوی و باطنی نسبت به خودش غایب است مگر به میزان معرفتی که از باطن خود کسب می کند به شهود می رسد. پس در واقع انسان دروازه جهان غیب است و جهان غیب همان باطن انسان است که بایستی جهان عینی بیرون را به واسطه معرفت نفس درک کند. به طور مثال کسی برای توصیف و درک تشویق و دغدغه و بیقراری درونش میگوید که آتشی در دلم افتاده است. آتش یک واقعیت بیرونی و حسی و مادی است، ولی مثالی از التهاب درونی انسان میتواند باشد. پس جهان بیرون مثال جهان درون است و در این مثال کل واقعیت و حقایق خلقت آدم نهفته است و بر اهل معرفت آیینه خودشناسی است. آیه 27 اشاره است به آیه 26 که درباره جنت وصف شده بود و توصیفی کاملا مادی و عینی و دنیوی بود و اصلا دنیا به معنای پست شده و نزدیک آمده می باشد و معنای لغتش دقیقا همین است و دیدیم که توصیف جنت در آیه قبلی دقیقاً توصیف طبیعت بکر و انسانی بود که در این طبیعت بی هیچ واسطه ای زندگی می کند و مستقیما از این طبیعت برخوردار است و از غیر طبیعت بی نیاز شده است. یعنی طبیعت بکر همان جنت غیبی و باطنی مؤمنان صالح است که از آسمان و اعلی العلیین فرود آمده و در ظرف اسفل السافلین پست گردیده و به انسان نزدیک شده و در دسترس او قرار گرفته است. زیرا انسان طبق کلام قرآن در عالی ترین مقامی خلق شده و در پستی ترین پستی ها فرو افکنده شده است. ولی انسان مؤمن به میزانی که خالص و پاک شده و از خاک بی نیاز و مبرا می گردد به جلوه های عالی تر همین طبیعت در عالم خاک دست می یابد و این یک امر معرفتی و بصیرتی است. مثلا توصیفی که برخی از عرفا و خاص حافظ شیرازی از گل و بلبل و سرو و چمن و کوه و ماه و دریا می کند یک توصیف بهشتی است و نشان می دهد که وی در همین دنیا در طبقه ای از جنت خدا وارد شده و در آن می زیسته است و این است که با مرگ جسمانی و رها شدن کامل از خاک حجاب بر کنار می رود و جمال نهایی و اعلایی همین دنیا و طبیعت بر مؤمن واضح می شود و در آن قرار می گیرد. چه بسا این مقام برای عارفان کامل قبل از مرگ جسمانی هم امکان پذیر است و این مقام مشاهده کامل و پرده برداری از جهان است به واسطه چشم دل و تزکیه و طهارت نفس. بنابراین طبیعت در جلوه های گوناگونش مثالی از جنت خداست، همانطور که شهرها و صنایع و تکنولوژیسم هم مثالی از جهنم. و خداوند ابا و حیا و شرمی ندارد که عوالم و حقایق غیبی را با مثالهای عینی و دنیوی اثبات نماید، زیرا هر دو جهان مخلوق اوست و ظاهر و باطن امر و حقیقت و حق واحدی است و مؤمنان می‌دانند که آن حق چیست از طرف پروردگارشان. و اما منکران و متکبران و کافران میگویند منظور از این مثال ها چیست و اصلا چرا خدا مثال میزند و اصل مطلب را نمیگوید. ولی مسئله این است که اصل مطلب هم همین مثال است و دنیا آینه آخرت است
ولی کافران منکر بر این امرند، حتی منکر عذابهایی هستند که شبان روز با آن دست و پنجه نرم می کنند و نعره می کشند و از آن رهایی ندارند. پس چطور جنت را تصدیق می کنند؟ کافران فقط دنبال بهانه جویی و تفره رفتن می باشند که خود را فریب دهند و حق را کتمان کنند و عذابهای خود را برگردن دیگران بیندازند و خود را از مسئولیت حیات و هستی خود مبرا نمایند. و برای همین است که مؤمنان و اهل جنت را دیوانه و ابله می‌خوانند و خود را عاقل و زیرک و عالم می‌پندارند و عذابهای خود را دال بر بزرگی و عظمت خود می‌دانند و مؤمنان را آدمهای لاابالی و بیمسئولیت و علاف و بیکار و بدبخت می‌خوانند، ولی می‌دانند که دروغ می‌گویند. و چه بسا کافران بسیار دلشان می‌خواهد که ای کاش آنها همه مثل مؤمنان می‌بودند. قرآن. پس این تهمت‌ها جملگی از سر حسادت و عداوت است و انکار و خودفریبی. از ویژگی کافران آن است که اصلا میل ندارند از واقعیت‌های جزئی و به ظاهر کوچک روزمره زندگی سخن به میان آورند، زیرا رسوا می‌شوند، و بلکه بسیار دوست می‌دارند که از مسائل کلی و مجرد و جهانی و خیالی و فلسفی و بین المللی و سیاسی و اقتصاد کلان و پدیده های بزرگ تمدنی و فرهنگی صحبت کنند و سخن بشنوند تا تحت شعاع این کلیات خیالی واقعیت روزمره زندگی خود را پنهان نمایند، حالانکه در پیش پا افتاده ترین مسائل زندگی روزمره عاجز و رنجورند و جان میکنند. و این معنای دیگری از کفر است، به معنای مخفی نمودن خود و پنهان کردن واقعیت و پرداختن به مسائل کلی و خیالی که سراسر جنون و جهل و فریب است. و از این روست که به کلام و مثالهای عینی و محسوس قرآن اشکال وارد می کنند و آن را در خور شأن متکبرانه خود نمی دانند و می گویند ما خود عالمتر و زیرکتریم و این حرفها به درد احمقان می خورد. قرآن. هشه. و می دانیم که در قرآن از پیش پا افتاده ترین مسائل سخن رفته و از اینجاست که راه نجات و هدایت معلوم گردیده است. قرآن فلسفه نیست، بلکه راه زندگی است، راه نجات انسانهایی که در حیوانیت خود غرقند و بلکه از گاو هم درمانده ترند و بایستی از پشه و عنکبوت و گاو راه زیستن حیوانی را بیاموزند تا راحت تر زندگی کنند و لااقل در حیوانیت خود آسوده باشند و زجر نکشند. در معانی قرآنی حیوان بودن و گاو و خر و سگ بودن مقام والایی است که اکثریت مردم از این مقام پایین‌تر هستند و بایستی ارتقا یابند و مقام حیوانی خود را درک نمایند. و کافران که مقامی جز کبر و غرور ندارند این حقیقت آشکار را منکرند و حیوانات را تحقیر می کنند و واژه‌هایی مثل سگ و خوک و گاو و خر به عنوان فحش و اهانت به کار می رود و این دال بر حماقت آنهاست که از حیوانات هم پست ترند. می دانیم که حیوانات یکی از امراض و زجرهای بشر را ندارند مگر آن حیواناتی که در اسارت بشرند و از بشر کافر امراض کسب کردند. حیوانات لااقل برای خوردن و خوابیدن و غریزه جنسی خود کمترین عذابی نمی کشند، حالان که اکثریت مردم مدعی و کافر تمام حیات و هستی و فکر و علم و مکرشان فقط به مصرف شکم و زیر شکم می رسد و با این حال لقمه خوشی از گلویشان پایین نمی رود و به صدها درد بیدرمان مبتلا می باشند، دردهای شکمی و زیر شکمی. پس اکثر مردم از حیوانات پست ترند و نخستین جهش ایمانی و عقلی آنها این است که به مقام حیوانیت برسند و هوش و ذکاوت و سلامت حیوانی را
به دست آورند و آرامش و ایمان حیوانی را کسب نمایند تا فرصتی و امکانی برای انسان بودن پیدا شود. بنابراین نسبت انسان به میمون که این همه در میان دینداران ریایی تحریک عصبی نموده است، نه تنها جای حقارت نیست، بلکه برای اکثر مردم باید جای فخر باشد. و اما خداوند در آیه 27 می‌فرماید که بسیاری به واسطه این مثالها گمراه و بسیاری هم هدایت می‌شوند و البته فقط فاسقانند که گمراه می‌شوند. مثلا بسیاری از مردم کافر و حتی علمای به اصطلاح روشنفکر بر اساس این مثالهای قرآنی خاصه درباره جنت میگویند که ما خود حور و پری و شراب و کباب و میوه های رنگارنگ را برای خودمان فراهم می کنیم و خدا را هم به زحمت نمی اندازیم. این طرز فکر در غرب و شرق عالم و نیز در جهان اسلام به صورت یک مکتب و مسلک فلسفی و توجیهی وجود دارد. در غرب در نزد اهل کتاب به اپیکوریسم شهرت دارد که منسوب به فیلسوفی به نام اپیکور است و در جهان اسلام هم به واسطه اشعاری که به خیام نسبت داده شده است این طرز فکر همواره وجود داشته است و امروزه بیش از هر زمانی رونق یافته است و بسیاری هم با توسل به برخی از غزلیات حافظ شیرازی به این برداشت رسیدند که بهشت همان فسق و فجور است. و خداوند هم در این آیه می‌فرماید که به واسطه این مثالها فاسقان گمراه می‌شوند. و اینکه آیا فلسفه اپیکور و خیام و حافظ و امثالهم همان است که این فاسقان برداشت کرده اند یا نه بحث دیگری است و در اینجا نمی گنجد. ولی فهم این نکته کلی بر اهل معرفت ضروری است که مقلدان هر پیامبر و فیلسوف و عارف و حکیمی خواه ناخواه و دانسته و نادانسته به گمراهی می روند و اصل مکتب را هم تحریف و مسخ می کنند، همانطور که جریان مذهب ضد مذهب در سراسر جهان مصداق این واقعیت است. مسلمان ضد محمد، شیعه ضد علی، مسیحی ضد عیسی و کمونیست ضد مارکس. و این عاقبت تقلید است و عاقبت میمونیگری بشر است. فسق. و اما در آیه 28 ماهیت فاسقان و علت فسق آنها را خداوند آشکار کرده است. طبق این آیه معلوم می شود که فاسقان که شاخه‌ای از کافرانند کسانی بودند که یک زمانی حجتی از خدا دیده و با آن حجت عهد و پیمانی بسته بودند، ولی به زودی عهد را شکستند و عهد بستن با خدا به واسطه حجت او چیزی جز بریدن و توبه کردن از راه و روش زندگی گذشته و وصل شدن به حیات جدید دینی و عقلی و ایمانی نیست. و از اصلی ترین این بریدن و وصل شدن روابط اجتماعی است در کلیه شؤون فامیلی و شغلی و فرهنگی و معاشرتی و غیره. یعنی قطع رابطه کردن با کافران و منافقان و تبهکاران و وصل شدن با مؤمنان و پاکان و صادقان. و اما آنان که عهد خدا را شکسته و باز به زندگی و روابط و ضوابط سابق جاهلانی خود بازگشتند، مجبورند که برای جلب اعتماد یاران جاهل و تبهکار خود که برای مدتی از اینها سلب اعتماد نموده بودند، دست به اعمال فاسقانه و تبهکاری های بزرگتری بزنند تا مورد تایید و اعتماد مجدد قرار گیرند. و این است که مبدل به مفسدین فی الارض می شوند. و از مردمی که حجت ندیده و بویی از ایمان و حق نبرده اند نیز در فساد و خیانت سبقت بگیرند که هم نظر آنها را مجددا جلب نمایند و هم خود را به فراموشی بزنند و بتوانند آثار مشاهدات خود را از وجود خود پاک کنند و دیگر اصلاً آن را به یاد نیاورند. ولی این تلاشی ناکام است و کسی که طعم حیات حقیقی را چشید نمیتواند آن را از یاد ببرد.
کسی که مزه ایمان و آرامش را فهمید هرگز نمیتواند آن را فراموش کند. در آیه بعدی این واقعه مورد نظر است. 29. کیف تکفرون بالله و کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیه ترجعون. چگونه کافر می شوید به خدا حالان که مرده بودید و شما را زنده کرد و باز می میراند شما را و سپس زنده می کند شما را و آنگاه به سوی او بازگردانیده می شوید. کافر شدن: کسی که یک بار نور حق و حجت آشکاری از خدا را در یکی از اولیای خدا مشاهده کرد دیگر نمیتواند به کفر دوران جاهلیت خود بازگردد و خود را مثل اولش کور و کر و جاهل نماید و به حیوانیت سابق بازگردد و اگر تلاشی در این کار نماید به وادی نفاق می افتد و در تضاد هولناکی با خیشتن قرار می گیرد و برای برطرف نمودن این خلأ عظیم دست به هر جنایت و خیانت و فسق می زند ولی موفق نمی شود. چون این آدمی به وادی شیطنت وارد می شود و شیطان را به رهبری خود بر می گزیند. پس در معنای قرآنی کافر کسی است که می خواهد جاهل شود و به دوران جاهلیت خود بازگردد ولی نمی تواند و لذا در عذاب و جدالی بی پایان می افتد و هلاک می گردد مگر اینکه توبه کند و به عهد خدا رجعت نماید. پس یک معنای کفر همان تجاهل است، یعنی خود را به جهل و حماقت زدن، به زبان معروف خود را به کوچه علی چپ زدن. پس در واقع این تلاش مذبوحانه نوعی خودکشی است. حیات و مرگ: آدمی به نور حق و دین خدا و با ملاحظه حجتهای او بر روی زمین زنده می شود و این زنده شدن به انسانیت است و حیات انسانی است و رهیدن از حیات حیوانی می باشد. این واقعه مصداق همان دمیده شدن روح خدا در آدم است، زیرا اولیای خدا که همان حجتهای حق می باشند جمال روح خدا هستند و صاحبان روح می باشند و به واسطه این هاست که روح به کالبد آدم جاهل و حیوان منش دمیده می شود و آدم از حیوانیت خارج شده و به انسانیت زنده می شود وگرنه همان میمون است. و در آیات دیگری خداوند اکثر مردمان را مرده و یا نمرده و نه زنده می خواند. و فاسقان و کافرانی که عهد خدا را شکستند از مردگی خارج شده و زنده شده بودند ولی با این عهد شکنی دیگر نمی توانند به مرگ جاهلی بازگردند و لذا مصداق نمرده و نزنده را دارند که بدترین حالت است و بین مرگ و زندگی دست و پا می زنند تا اینکه به مرگ جسمانی باز بمیرند و سپس بعد از این مرگ جبری و اسرائیلی زنده شوند و جبران و علی رغم میل خود به سوی خدا بازگردانیده می شوند. پس این دوتا مرگ و دوتا زندگی مورد نظر در آیه مذکور به این ترتیب است که ذکر شد. قانون مرگ و زندگی در هر حالتش دل انسان است و می‌دانیم که با ایستایی قلب مرگ جسمانی پدید می آید. مرگ و حیات روحانی و ایمانی نیز منشأی جز دل ندارد که شرحش قبل از این رفت و حیات انسانی انسان با مردن از حیوانیت و روی نمودن دل به خداست که آغاز می شود. قلبی که به خدا روی نمود و تسلیم امرش شد به حیات انسانی می رسد و دل نامیده می شود و دل به معنای دلالت کننده است و دلیل و راهنمای وجود انسان در دین حق به سوی خداست. پس قلبی که امر خدا را گردن نهاد تبدیل به دل شده و انسانی می شود و انسان اهل دل و صاحب دل می شود، همانطور که در قرآن خطاب به کافران آمده است که و آنها را دلی نیست، حالان که ظاهراً در درون سینه آنها قلبی هست و می تپد ولی به آنها تعلقی ندارد و دست آنها به او نمی رسد و مردگی همین است.
مرگ انسان. تپش قلب. ضربان قلب مثل بر درب وجود کوفتن است تا صاحب آن، یعنی انسان در را باز کند و بر دل وارد شود و روی به خدا گردد. و موت اراده در اندیشه و کلام علی علیه السلام همین است و معنای بمیرید قبل از مرگ نیز همین واقع است. زیرا خداوند می‌فرماید تا مرگ را نچشید به سوی خدا باز نمی‌گردید. و این همان مردن از نفس حیوانی و روی نمودن و وارد شدن بر دل است که خانه خداست. پس مرگ جبری هم همین واقع است و با ایستادن ضربان قلب درب دل باز می شود و آدمی خواه ناخواه بر دل خیش که درب خانه خداست وارد شده و خواه ناخواه به سویش می رود. پس مرگ واقعه بر خیشتن وارد شدن است، نه از خیشتن خارج شدن. پس آدمی خواه ناخواه بایستی بر خویشتن وارد شود تا به انسانیت و نور حق و به حیات خدا حیات پذیرد. پس معرفت نفس واجبترین و جبریترین و انسانیترین واقعه وجود است و اجتناب ناپذیر است. آدمی هرچند که از خود بگریزد تا اسرار وجود و اعمال و امیال خود را نفهمد، بالاخره خواهد دید و خواهد فهمید و این فراری ناکام است. و در آن روز همه ذخیره های اندرونی هر کسی عیان می شود و هر کسی خواهد دانست که چه کرده است. قرآن. آیا بهتر نیست که انسان قبل از آن روز بفهمد و ببیند که چیست و چه می کند و خودش کتاب وجودش را ورق بزند و بخواند و حسابش را تسویه کند؟ سالکان معرفت نفس می دانند که در آن لحظات و شب و روزی که روح نازل می شود و درب دل گشوده می شود و انسان به دلش راه می یابد، عملاً و بارها قلب از تپش و حرکت باز می ایستد و به قول معروف آدمی نفس کشیدن را از یاد می برد و در این حالت است که موت اراده و زنده شدن روحانی واقع می شود و امکان ورود به دل پدید می آید.